اسم قصه‌مون هست حسنی ما یه بره داشت. سلام گلای تو خونه. امروز اولین قصه‌مو دوست داشتم با یه قصه شروع کنم که مامان باباهاتون ازش خیلی خاطره دارن. اسم قصه‌مون هست حسنی ما یه بره داشت. شعر از استاد منوچهر احترامی، تصویرگرشم آقای کیانوش لطیفیه، نشر گزارش. حسنی ما یه بره داشت. بره‌شو خیلی دوست می داشت. بره چاق توپلی، زبر و زرنگ و تقلی، دست کوچولو، پا کوچولو، پشم تنش کرک هلو. خودش سفید، سمش سیاه، سر و کاکلش رنگ حنا. بچه های این ورده، اون ورده، بالای ده، پایین ده، همگی باهاش دوست بودن. صبح که می شد از خونه در می اومدن، دور و برش جمع می شدن، پشماش شونه می زدن، به گردنش علنگ دلنگ، گلگیله های رنگارنگ. حسنی ما سینش جلو، سرش بالا، قدم میزد تو کوچه ها، نگاه میکرد به بچه ها. یه روز بهار باباش اومد تو بیشه‌زار، داد زد آهای حسن بیا، کجایی بابا؟ بره‌تو بیار خودتم بیا. قیچی تیز، پشم سفید، بره رو گرفت، پشماشو چید. بره چاق توپلی، زبر و زرنگ و تقلی، شد جوجه پرکنده. همگی زدن به خنده. پیشیه میگفت تو بچه ای یا بچه موش؟ لخرا نرو، یه چیزی بپوش. حسنی ما شونش بالا، سرش پایین، قدم میزد تو کوچه ها، نگاه میکرد روی زمین. ننه حسن دوون دوون از خونشون اومد بیرون، پشما رو بسته بسته کرد، سفید و گلی دو دسته کرد. ریسید و تابید و کلاف کرد، شست و تمیز و صاف کرد. منظم و مرتب پیچید توی چادر شب. یه جفت میل و یه مش کلاف، حالا نباف و کی بباف. سر تا سر تابستون نشسته بود تو ایوون، بی گفتگو بی های و هو برای حسن لباس می بافت. فصل زمستون که رسید، بارون اومد، برف بارید، حسنی ما لباس رو پوشید. خرامون و خرامون اومد میونه میدون. خانومی گفت لباس حسن عالی شده، قشنگتر از قالی شده. پیشیه میگفت لباس حسن قشنگه، مثل پوست پلنگه. ببعی میگفت با سرد هوا؟ نه. اما حسن لباس به تن، خنده به لب، شونشو داده بود عقب، میون برف و بارون قدم میزد تو میدون. باباش بهش نگاه میکرد، دود چپق هوا میکرد. ننش میگفت ننه حسنی ماشالله، چشم نخوری ایشالله. قصه ما به سر رسید.